مرد حسابی شما که ممنوع المعامله‌ای چجوری داری قرارداد امضا می‌کنی؟ بارکتون باشه، بی زحمت اینو یه مطالبه فرمایید امضاشو بزنید که تمام بشه بره خدمت شما. مهندسان استعلاماتشون گرفتین؟ بله استعلاماتی که لازم بوده رو انجام شده. این لحظه من اجازه بدید. خواهش می‌کنم. آقا میتونم یه لحظه شماره‌تون داشته باشم؟ بله. مرد حسابی شما که ممنوع المعامله‌ای چجوری داری قرارداد امضا می‌کنی؟ یعنی چی؟ خانم پاشو بریم یه املاکی دیگه. اینا برای اینکه کمیسیون بیشتر بگیرن دارن این بازی‌ها رو در میارن. خانم یه لحظه بشینید اجازه بدید. گوشیتون رو زحمت به من میدید؟ ببینید وارد برنامه آپ میشه. از قسمت خدمات قوه قضاییه وارد میشید. از قسمت استعلام اعتبار معاملاتی افراد وارد میشید. از قسمت استعلام باید وارد بشید. بعد اینجا یه شماره تلفن میخواد و یه کد ملیه. طرفو که وارد بکنید با 4500 تومان پول کامل استعلام طرفو بهتون میده.